بازی نوشید، حالا چه با یونیتی چه با هر چی، یه بازی یا یه چیز دست نکنید، افتخار کنید، خجالت نکشید. چند نفرتون میخواین از یونیتی برای ساختن بازی غیر از موبایل استفاده کنید، مثلا پی سی یا اوکی. چند نفرتون میخواین iOS بنویسید فقط iOS؟ نه خب مرسی. کاری که ما میخوایم اینجا انجام بدیم اینه که میخوایم یونیتی رو معرفی کنیم، ولی چون معرفی کردنش خیلی بورینگ و خسته کننده است، یه بازی به بهانش درست کردیم و بازی خیلی بی ربط به اندروید هم نیست و در قالب ساختن اون بازیه بهانه پیدا میکنم و یه سری تیکای یونیتی رو سعی میکنم که انتقال بدم. کسی میدونه کسی میدونه این بازی چیه؟ چی میخوایم درست کنیم؟ دست بلند کنین کیا فکر میکنن که این بازی فلپی برده؟ دست بلند کنین. هیچ کس؟ فلپی برد رو روی اندروید 5 بازی کردید تا حالا؟ ایستر اگه توش بازی کردید؟ وارده؟ مال خودش که در واقعش من ایستر اگ دیگه، ته منوهاش قایم شده یه جایی و آره. هدفم مثلا اون بوده. یه خوبی دیگه که داره اینه که از لحاظ فنی این بازی به اندازه کافی ساده است و به اندازه کافی هم پیچیده است که حوصله شما سر نره. من اینو بازی میکنم اگه بتونم که ببینید چیه بازی که میخوایم با هم بسازیم. کیالا تا حالا با یونیتی کار کردن خودشون، لاغت تلاش کردن. چرا اشتباهی برنامه دیگر رو بس که اینقدر سخت نیست با. این اتفاقی که میفته اینه که یه سری ابستکل یا مانع درست میشه، من بعد از لای اینا بپرم. اینجا امتیازمو داره میشماره، بعد چیزی که تاچ نکنم یا صفحه بیفته بیرونی از بالا بره میمیرم، میسوزم، همچین چیزی میشه. بعد ذاتاً سخته دیگه، این طرف میمیره بعد کل و این کار. جان سوال داشت؟ خب اگه کسی اینجا یونیتی داره، کامپیوتر داره، چیزی داره، خیلی تمرین خوبیه که با من این کار رو انجام بده. اگه دارید آتیش کنید، یونیتیتون رو ران کنید. یونیتیتون مینیمم 4 و 3 به بالا باشه اوکیه، نمیخواد حالا 4 6 2 F3 باشه که 300 پیش اومده. تانک نیست، فلپی برد. لپتاپش تانک اب نداره. من استای این گیم هم جدا آماده کردم، اگه کسی میخواد سریع میتونه بیاد بگیره رو USB یا هر چیز دیگه ای، تا اینکه من مثلا یه خورده شعبده بازی کنم، وقت تلف کنم، سرتون رو جور دیگه گرم کنم. خیلی کار خوبی اگه بتونید بسازید، یا اینکه مثلا اینه که با هم میسازید مثلا دوره کامپیوتر جمع بشید با هم بسازید، از این کارو بکنید، مثلا من کمک کنید، دوست بشید. فلشتون اگه NTFS باشه نمیتونم روش کپی کنم، مک دیگه، مک کار بکنم، نمیدونم فرمت فلش میموری چیه، خجالت بکش، ننگ بر تو. اگه سوال دارید مینوال میتونم جواب بدم اگه بلد باشم. میل کنم واقعا الان تو این شرایط سیریسلی باشه. آره خیلی کوچیکه.
خیلی خوشش اومد بس که نمیره. توش خبری از اوبونتو نیست. اسمش خب خشن برخورد میکنیم. این مموری کپی شد. راستش بگم کنم ماچ واقعا همونو بردار. همشو بردی. خب خیلی جدی اینجا. میتونیم یه ذره چراغا روشن کنیم آقای که مسئول این کاری؟ گیم ساختن خیلی کول باید باشه. خیلی جدیه جان. من فکر کنم آخر سال سوالا رو پرسید یادتون میره و اینا. من دوستم آخر سال سوالا پرسید. خب شما رد می‌نویسید. هرچی شما رد دارید. یه کانتکستش خوبیش اینه که همونجا پرسید. آره خیلی بهتر شد. مرسی. خیلی جدی بود. میشه یک جمع راجع به کلا آرکیتکچر یونیتی و اینکه اصلا مکانیزمش چیه بگید؟ نه. نه. نمیشه. آره. سوال بعدی هم نه جوابش. حالا بپرسید که من بتونم نه رو بگم. آره. بله. خب در مورد آرکیتکچر بسیار نمیدونم. ولی یه سری نکته رو هم نمی‌دونم باحال. مفهوم پایه‌ای یونیتی اسمش گیم آبجکت. حالا این مال یونیتی واقعا نیست. مهم نیست واقعا بفهمم مال کیه. همش روی یونیتی گیم آبجکت. اول اینو من بگم یونیتی یه انجین جنرال پرپس است به قول خارجی. یعنی چی جنرال
ادونچر بسازم شاید انجینی که برای این خواستم خوش شده کمکم بکنم. شاید. خب از این بحث بگذاریم چون وقتمون هم محدوده. پس این چیزی جنرال پرپسی یعنی که باشه من درس کردم میتونم همه چی بسازم. حتی باش همونجوری که اون دوستمون اشاره کردن غیر از گیم هم میشه بسازم که مثل مثلا شبیه سازن نظام. قبول داریم که مثلا کال آف دیوتی و بتلفیلد و اینا شبیه ساز نظامی هست واقعا ولی یه سری امتیاز و عدد و اینم میده که ما خوش باشیم در واقع سیمولیشن نظامی ولی خب یه سری اتفاقاتش میفته که قانونیه دیگه مثلا من میتونم چقدر شیفت رو بتونم نگه دارم بود دارم دیگه آدم ها معمولا بعد خب پس در تئوری میشه همه چی درسته این مثل همه چیز دیگه تو نرم افزار یا چیز دیگه از نرم افزار اینجوری هم میدونم ترید آف داره همیشه یعنی چی ترید آف داره یه چیزی بزنی یه چیزی میزنی آره دیگه یعنی با دست میدی با اون دست دوباره میگی مثلا این کارو میکنی یعنی اینکه وقتی که من یه سری چیزا رو به دست میارم چه بدونم چه ندونم یه سری چیزا رو دارم دست میدم حالا یه سریش مثل خر برفته که ما نکس میزنیم یه سری چیزایی که دست میدی فکر می‌کنین چیا تو استفاده مثلا از یه چیز یونیتی خوبه دیگه کرکش هم هستن مشکل چیه همون جایی که فیزیک رو نمیخوای داره آره دیگه مثلا یه مشکلشه یا مثلا تو یودیکه این قضیه این که مجبورید
میگه که چی میگه؟ میگه که یه سری خاصیت به اون شیء بده، اون شیء میشه اونی که تو بهش میگی پلیر، اونی که بهش میگی تفنگ، اونی که بهش میگی پوکه، اونی که بهش میگی قول آخر، اونی که بهش میگی خرید در اون برنامه، اونی که بهش برام اصلا فرق نمیکنه، اون مستقل میبینه. مثل سی پی یو، وقتی که من سی پی یو میخرم میذارم تو ماشینم، هیچ ایده ای اینتل نداره که من چیکار میخوامش بکنم دیگه، درسته؟ تو فیسبوک اسکرول میکنم ولی اون مجبور سی پی یو جوری بسازه که بشه باشه همه کار کرد. بر همین سی پی یو رو خیلی کلی و ساده میسازن که همه کارا بتونه انجام بده. یه خورده اینا فلسفی طور شاید باشه ها، ولی یاد گرفتن اینا بهتر از کامپوننت احمقانه یونیتیه به نظر من برای جایی مثل شما، وقتی خودم جای شما بذارم. خب پس میگه همه چی یه کامپوننته، همه چی یه گیم آبجکت. خب اینایی که ذهنشون اغفال شده از تعاریف مثلا برنامه‌نویسی شیگرا و نمیدونم اینجور چیزا، احتمالاً با این کانسپت آشنا میشه گفت یه جوری شبیه اونم هست که یه آبجکت یه سری چی میگن پراپرتی، اتریبیوت از اینا داره و اون رفتاره رو نشون میده. مثلا رفتار قول آخر چیه؟ میبینیش میکشد، درسته؟ رفتار یه جون چیه؟ من که لمسش میکنم جونم زیاد میشه. رفتار تیر چیه؟ اولا حرکت میکنه، دوم وقتی به چیزی برخورد بکنه جونش کم میکنه. اینا یه سری رفتاره. من میتونم رفتارا رو کداشون رو بنویسم، از یه سری عناصر پایه‌ای که تو کد لازم نیست درستشون بکنم استفاده کنم، با ترکیب اون کدها و با ترکیب اون کامپوننت ها اون رفتاره رو درستش بکنم. مثال میتونید بزنید شما؟ هرچی یه مثال کلا بزنید دیگه در مورد هرچی. خیلی مهم نیست مثلا. چیز خیلی ساده تر مد نظرم الان بیشتر وقت می‌بره. مثل فرمون ماشین. مثل خود پلیر وقتی که من حالا برای پی سی گیمرها دبلیو رو که میزنم، رفتاری که نشون میده همه دنیا وایساده، این پلیر تپ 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 راه میره جلو، درست؟ اسپیس رو که میزنم مثلا میپره، یا لفت کلیک که میکنم تیم رایت کلیک که میکنم ایم میکنه، رفتار نشون میده. پس یه سری کامپوننت ها، یه سری اسکریپت ها اکتیون، پس قطعا این سریشون هم پسیون. یعنی چی؟ یعنی چه من بیام اینجا چه نیم اینجا، خورشید وجود داره، کاری هم کسی نداره. اگه شما بری جلوی خورشید یه انرژی میگیره، اگه نری نمیگیره. یه سریشون ریاکتیون، یعنی من باید یه کاری انجام بدم اون ریاکشنی نشون بده. مثل تاچ کردن، من تاچ میکنم و یه اتفاقی میفته. ولی مثلا توی بازی مثل فروت نینجا من گوشی رو میز بذارم، بدم برم زیر پتون قایم بشم، اون میوه دوباره همینجوری بر خودشون حرکت میکنن. خب پس من به ساختاری نیاز دارم بتونم یه سری اتفاقا رو دائم انجام بدم، مثل ثانیه که تو دنیا ما همینجوری داریم میره جلو، و یه سری اتفاقا به ریاکشن بستگی داشته باشه. یعنی چی؟ یعنی با زدن دست به یه آبجکت دیگه ای صداش پخش بشه از اون نقطه ترجیحاً. خب یه لحظه من شک کردم در مورد یونیتی اینجا. خب یه سری کامپوننت ها رو خود یونیتی درست کرده، چون که فکر میکنه که اینا برای اکثر گیم ها قابل استفادهن در تئوری. یه سریشون هم که لااقل بقیه‌شون هم شما میتونید خودتون درست بکنید بر خودتون، بنا به نیاز گیمتون، هر چیز دیگه. اینجا ما چند نمونهشو داریم میبینیم. منم زوم میتونم بکنم. خب باشه مرسی. این کامپوننت اول اسمش ترانسفورمه. کامپوننت ترانسفورم تو گرافیک کامپیوتری معمولا اطلاعاتی از قبیل میبینید پوزیشن، یعنی موقعیتش تو فضا که سه بعدیه دیگه، ایکس وای زی داره، روتیشنش که اینجا اویلری میبینیم ما ایکس وای زی، و اسکیلش، اینا رو تو خودش نگه می‌داره.
هر گیم آبجکتی مجبور حداقل کامپوننت ترانسفورم داشته باشه. ترانسفورم همون کیسه خالی است که تو هواه. به خودش هیچ کاری نمیکنه. حتی دیده هم نمیشه. مثل کیسه، حتی کیسه خیلی شیشه‌ای پرفکت. کامپوننت های دیگه یه سریشون به فیزیک ربط دارن. یه سریشون مثلا جسم صلب درست میکنن برای من، یه سریشون به مسیریابی ربط دارن، یه سریشون به صدا، به دیدن دنیایی که دنیای ابسترکتی که تو کامپیوتر وجود داره، به حتی یو آی. پس من هر آبجکتی که میخوام درست بکنم باید فکر بکنم که این آبجکت از چه کامپوننت های تشکیل شده. میتونم یه سری کامپوننت درست بکنم اینا یه سری رفتار فقط باشن. یعنی چی؟ یعنی این که مثلا من یه رفتاری درست میکنم، اون رفتار اینه که اون گیم آبجکتی که این کامپوننت ها داره اگه تاچ شد به پلیر امتیاز بده. درست؟ این یه رفتار ابسترکته. مثلا روغن. وقتی روغن اضافه کنیم معمولا خوشمزه میشه دیگه. درست؟ یا نمک. من میگم خب این آبجکت من تیره، این آبجکت من هلسه، این آبجکت من چه میدونم پاور اپ فلانه، به همه اونا این کامپوننت رو اضافه میکنم. هر کدوم که تو بازی تاچ بشن، در مورد مثلا موبایل صحبت میکنیم، تاچ بشن اون کامپوننت از خودش رفتار نشون میده، ریاکشن نشون میده. میگه من تاچ شدم، مثلا امتیاز میدم یا صدا میدم یا هرچی. یا مثلا فرود نینجا، همه آبجکت های فرود نینجا این خاصیت دارن که اسلایس که بشن نصف میشن، یا حالا مثلا بمب یه اتفاق دیگه ای انجام میده. حالا فرض کن همشون میوه باشن. پس من میتونم به این میتونم دقت کنید، هیچ کدوم رول نیستن، چون وحی نیستن. من میتونم یه رفتار اینجوری درست بکنم. یا دیگه چی؟ دیگه چه رفتاری میتونم درست بکنم؟ مثلا حرکت کردن. توی یه مثلا من رانر درست میکنم، رانر مثلا سابوی سرفر، تمپل ران، اینا بهشون میگن رانر. تو این بازی همه دنیا من داره حرکت میکنه. حالا یا من وایسادم دنیا حرکت میکنه، یا من میدونم دنیا وایساده، فرق نمیکنه. فرض کنید دنیا حرکت میکنه. من میخوام همه آبجکت های بازی من همیشه حرکت کنه. درسته؟ رانرش وای نمیسته که من که مثلا تصادف بکنه یه چیز. به همشون یه کامپوننتی میدم، دیوار، درخت، زمین، خورشید، فلان، که شما حرکت کن به سمت جلو. خب هر لحظه تو هر فریم، تو هر یه ثانیه چند تا فریم داریم معمولا؟ 24 خیلی سینماییه دیگه. گیم‌ها 30، آره گیم‌ها رو 30 و 60 و اینان. تو هر ثانیه 30 بار یا 60 بار یا 30 بار فرق نمیکنه. با اون آبجکت میگه که یه فریم اتفاق افتاد. اگه دوست داری کاری انجام بدی، کاری انجام بده. اگه دوست داشته باشه یه فریم میاد جلو. درست؟ خب پس همه اینا تک تک رفتاره. سوال داری شما؟ مات میخوام. خب بریم این گیمر از اول هم درست بکنیم. من اولش امکانی دارم که نوع پروژه‌مو تعیین کنم. من از یونیتی 4 و 3 اضافه شد و میتونم پروژه 2D یا 3D بسازم. فرقی که این بر من درست میکنه اینه که یه سری پیش‌فرض‌ها رو تو بعضی از جاهای یونیتی برای پروژه 2 بعدی مثلا تنظیم میکنم چیزی، ولی خیلی کار زیادی انجام نمیده. یعنی مثلا ماجیک نمیزنه. ولی خب 2D بذاریم بهتره دقیقاً. خب من تا 3 و 10 دقیقه وقت دارم. خب
خب این پروژه نیوه دیگه، چیشه توضیح بدم. بعد فکر میکنم که این رنگ خیلی بینایی نداشته باشه برای شما. باورتون بشه یا نشه من لایسنس دارم، ولی خب جایی هم که همه میخندن به لایسنس بدیم. خب الان بهتر شد. کنم بگم کرک کردم شیک داره. Among Thieves. خب در مورد اینا یه توضیح بدم. من پوینتر چیزی دارم؟ مهم نیست. این قسمت، این پنجره اسمش هایرارکیه. هایرارکی یعنی چی؟ فکر میکنم که خیلی فرشته های نهگانه اینجا نیست. آره فکر کنم میشه ولی اضافه کرد اینا رو مثلا فرشته. هایرارکی یعنی سلسله جبال، سلسله دنباله. آره چرا فارسی اینقدر بده؟ یعنی بد به نظر میاد. هایرارکی به من نشون میده که توی دنیای بازی من تو سین فعلی یا تو لول فعلی چیا وجود داره. اینجا نگه دارید، میدونم اصلا قابل فهم نیست یعنی چی. بدتر هم میشه جلوتر. این پایین یا حالا به هر لیاوتی که ست کرده باشین، پراجکت پنل یا پراجکت ویو نشون میده که برای این پروژه متناظرش رو دیسک من، یعنی رو هارد دیسک من چه فایلی وجود داره که الان جفتش دل پاک مومنه دیگه، خالی. خب نکته مهم که میخوام یاد بگیرید اینه، این فولدر روی هارد دیسک، این فولدر روی رمه. من اگه لول مختلف برم، کانتنت هارد دیسکم بر لول مختلف که فرق نمیکنه، ولی محتویات رم من قطعا فرق میکنن. یه لول باس دارم، پلیر دارم، یه لول دموه، یه لول کاتسینه. هر لول احتمالاً این محتویات هایرارکی من عوض میشه، ولی هارد دیسکش من همون است. اگه من یه چیز رو از اینجا پاک بکنم، اتفاق خیلی وحشتناکی نمیفته. از اینجا چیزی رو پاک بکنم، رو هاردم پاک شد. و اگه از ورژن کنترل اینو استفاده نکنم که نمی‌کنیم و نمی‌خوایمم بکنیم، اتفاق ناراحت کننده احتمال میفته. اینورم نمیشه اینسپکتور هم چیز دیگه، یعنی فضول، یعنی نه، یعنی که دقت بررسی میکنه همه چی رو، مثلا یعنی حواسش هست به همه چی. اطلاعات و پراپرتی و کامپوننت و هر آماری که بتونه از یه گیم آبجکت بگیره و شایعاتی که دوره برش در حال حاضر در حال حرکت رو به ما نشون میده اینجا. مثل اسمش، این کامپوننت ها هر کدوم جدا جدا هن و قص الهاز. خب پس ما الان یه دونه پروژه جدید درست کردیم تو یونیتی و ستش کردیم رو 2D. خب بریم یه خیلی خیلی کوتاه نگاه بکنیم که این 2D بودنه چه فرقایی بر ما درست میکنه. اول اینکه یونیتی یه زحمتی میکشه بر ما که نکشه خیلی خوشحال‌تر میشیم. اونم اینه که یه آبجکت دوربین درست میکنه، چون میگه خب یه دونه لول، یه دونه سین، یه مرحله بدون اینکه دیده بشه احتمالاً خیلی چیز نیست دیگه، خیلی مد نظر نبود. برام یه دوربین درست میکنم، میذاره اینجا. نوع دوربینه رو که پروجکشنشه نگاه کنیم، برای اینکه نوع دوربین رو تصمیم بگیرم چیه، گیم آبجکت دوربین رو روش کلیک کردم، اومدم تو لیست کامپوننتاش، تو کامپوننت کامرا دنبال این قضیه دارم میگردم. کامپوننت دیگه ای هم داره کامرا، این گیم آبجکت فعلی کامرا. آیا این یه چیز ماجیکال خفن و ایناست؟ نه. پس من خودم باید بتونم اینو درست بکنم دیگه، درسته؟ خب مگه نگفتیم یه کیسه خالی همه چی اولش؟ یه کیسه خالی درست میکنیم، گیم آبجکت create empty تپ. اسمش چی بود؟ اسم مین کامرا بود. منم میذارم مین کامرا، تازه درست‌ترم می‌نویسمش. ایرادی که این نامگذاری داره غیر از
این ایرادش چیه؟ کسی میتونه بگه؟ جایزه داره تو سیستم عدد چیز کمک نمی‌کنید. فاصله چه مشکل داره؟ جوکشو شنیدین؟ فضانوردا خسته میشن کجا میرن؟ اسپیس بار دیگه. اسپیس بار. بخندین الان با مزه. بعدیش چی اسپیس داشته باشه تو اسمش؟ چه مشکل؟ آره تمرین خیلی خوبیه که کلا از اسپیس دوری کنید و نمیدونم چرا یونیتی چرا آبجکت دیفالتش اینجوری میسازه. خب گفت کامپوننت چیز آبجکت کامرا ساخته. یه دونه کامپوننت دوربین داشت که من اد کامپوننت میکنم احتمالاً کامرا دیگه کامرا هم داره فرقی نمیکنه. یعنی من برای خودم تونستم الان دوباره دوربین درست کنم. حالا اون یه سری آتشخال این پایین داشت من اون رو نمیدونم چه احتمالاً لازم نیست دیگه نه. خب پس آبجکتی که یونیتی میسازه یا من میسازم هیچ فیچر خاص و عجیبی ندارن. فقط یه سری کامپوننت هن که توی کیسه پیچیده شدن دارن. خب بریم جلوتر. پس این دوربین کاری که میکنه برای من یونیتی اینه که پروجکشن یا نحوه نگاه اون دوربین به اون دنیا رو حالت عادیش رو پرسپکتیوه که مثل چشم ما میمونه. یعنی دنیا رو آبجکت‌های نزدیکتر و بزرگتر می‌بینیم، آبجکت‌های دورتر و کوچکتر می‌بینیم. ولی تو بازی دو بعدی معمولاً از پروجکشن ارتوگرافیک استفاده می‌کنن. یعنی اینکه دوربینی که توش عمق وجود نداره. آبجکت‌های نزدیک و دور همشون به یه اندازه دیده میشن. همین. خب بریم بقیه بازی رو بسازیم. بازی چی داشت؟ یه سری asset و اینا داشت دیگه. من اون asset ها رو اضافه کنم به گیم اگه بتونم. این پایین اضافه کردم دیگه. چرا؟ چون هارد من این پایینه دیگه. این بالا که فایل نمیشه اضافه کرد. تمرین خیلی خوبیه که نمی کنیم ما ولی خب من میگم فولدر بسازیم ولی نمیسازیم. اسکریپتس مثلا اسپرایت. کسی فرق اسپرایت با تکسچر رو میدونه؟ یا کسی میتونه اسپرایت رو تعریف کنه یا نکنه مثلا؟ نه نگفتم چجوری بهینه بکنیم اسپرایت رو. گفتم خود اسپرایت چیه دیگه. اسمش تکسچر و متریال دیگه. دو تا چیز جدا از همه. اسپرایت میتونه یه آدم باشه ولی تکسچر نمیتونه آدم باشه. چرا؟ بسته به خانواده شد. نه آره این میشه بگو. اسپرایت درست میشه چیزی که توش تصویری که میخوایم انیمیت کنیم و میتونیم بذاریم. بعد اسپایس بندی میشه و اسپایس ها رو میتونیم اینجا داشته باشیم به اندازه‌ای که میخوایم تقریبا. بله درست. حتما درسته دیگه. خب من این فایلی که به صورت کاملا قانونی دانلود کردم و خب اسکریپتس هم نداریم دیگه. بعد نیست مثلا یه فولدری به اسم برای سینامان درست بکنم. مثلا سین زینامشون استر داشته باشه که لولامو این تو ذخیره میکنم. الان تو یه لولم دیگه اسم لول فعلیم هم اینجا برام مینویسه. نمیتونم بخونم ولی این لول فعلی آنتریت. خب سیوش که بکنم میگه کجا میخوای سیو کنیم. مثلا ما یه پنجره فعلا نداریم دیگه اسمش میذاریم گیم سین. این بالا میاد. انگولک که بکنین اینجاها تو پروژهتون این یه خورده کم رنگ میشه نشون بده که این سیو نشده. جلوی یه خورده از سردردارم میگیره توجه کردم به این. خب بازی من چی داشت؟ یه بک‌گراند داشت، روش یه هواپیما بود میپرید بالا پایین، یه سری ابستکل بودن رو صفحه حرکت میکردن. برخورد کردن من با این ابستکل‌ها بد بود و این داستانه. خب لیستشو وقت نمی‌کنیم بنویسیم ولی خب شروع می‌کنیم به ساختنش. به این نکته دیگه
به نکته مهم دیگه تو یونیتی میرسیم، اون اسمش کانتنت پایپلاینه. کسی میتونه به من بگه یا حدس بزنه که چیه کانتنت پایپلاین؟ ممکنه تو گیم انجین‌های دیگه اینو شنیده باشین یا تو کتاب‌های مثلا تئوری گیم سازی اینو خونده باشین یا نه. پایپلاین خیلی توش ترتیب مهم نیست اتفاقا. پایپلاین یعنی خط لوله‌ای که توش کانتنت میاد و از یه مسیری رد میشه به یه نتیجه میرسه. پایپلاین کمترین کاری که میکنه اینه که منتقل میکنه دیگه، مثلا نفت از یه دیگه، درسته؟ روش کاری انجام نمیده معمولا. ولی یه سری پایپلاینا رو محصول نهایی سری کار انجام میدن. میتونید مثالی بزنید تو دنیای واقعی یا دنیای کامپیوتری هر چی که یه مسیری باشه، یه ورودی داره، روش اتفاقایی میفته و یه خروجی میفته بیرون. دستگاه تصفیه آب مثلا، آب کثیف وارد میشه، آب کثیف تر خارج میشه. خط تولید، آره. پروفسور بالتازار یادتون میاد مثلا ته یه چیزی میفته. آره. همین، پس روی اتفاقایی میفته روی اون یاروه. خب اینجا توی گیم چه اتفاقایی ما دوست داریم بیفته روی آبجکتی که حرکت میکنه؟ مثلا چه اتفاقایی ممکنه بیفته؟ چی حدس میزنی؟ پس یه بار دیگه من توضیح بدم. منظور من کانتنت پایپلاین اینه که از موقعی که فایل رو هارد دیسک لود میشه تا به دست گیم انجین میرسه چه بلاهایی رو سرش بیاد. قبل از اینکه اصلا ما بدونیم صدا، آرت یا برای مهم است یا برای مهم نیست. فکر می‌کنین چه کارایی مثلا احتمالاً سری آماده سازی براش انجام بشه دیگه. مثلا ناخوناشو بگیریم مثلا. مگه معمولا ما وقتی کانورت می‌کنیم خیلی فرق می‌کنه. وقتی ما کانورت می‌کنیم که فرمت فایل رو نمیتونیم بفهمیم یا بخونیمش، تبدیلش می‌کنیم به چیزی که می‌فهمیم. درسته؟ خب پس اگه من این فایل فرمتی داشته باشم که یونیتی نفهمه، باید تبدیلش کنم که یونیتی بفهمه. البته یه راه دیگه‌ای هم داره، امروز بهش نمی‌رسیم. ولی منظور من چیزی که یونیتی میفهمه قبل از کانورت کردنه. شما کانورت می‌کنی مثلا فایل BMP رو همه دنیا میفهمه. درسته؟ BMP رو میخوام بدم به یونیتی، اینو قلپی یونیتی نمیتونه استفاده بکنه. و اکثر گیم انجینا قلپی نمیتونه استفاده بکنن. یه کاره روش لازم انجام بدن که برای استفاده کردن راحت تر باشه. مثلا هر کی که میخواد گوششو بگیره اینجا میتونه گوششو بگیره. مثلا یه گیم انجین برای اینکه بتونه با یه سری فایل کار بکنه، به جای اینکه آدرس اینا رو ذخیره بکنه رو مموری رو هر جایی، به اینا بتونه یه آیدی یونیک بده، خیلی باشون راحت تر کار میکنه. تو اون پروسه مثلا یه برچسب میزنه تو یکی، تو دوی، تو سه، تو چهاری، پنج. قبل از گیم آبجکت خود فایل وقتی که از روی هارد من کپی کردم تو فولدر یونیتی اومدیم پایین، یه خطی براشون سریع پر شد. حالا شاید اینجا دیده نشد ولی برای فایل سنگین‌تر این اتفاق میفته. دارم صحبت میکنم که تو اون فایل، تو اون لحظه چه اتفاقی میفته. یه سری برچسب بهشون میزنه. یا مثلا اگه یه فایل فرمت پیچیده‌ای داره مثلا FBX برای مثلا منشور سه‌بعدی اینا استفاده میشه، اون فایل رو درش باز میکنه، توشو نگاه میکنه که آها این مثلا انقدر تراینگل داره، اینجوری به این ترتیب کنار هم چیده شدن، اینجوریه. که وقتی که کسی میخواد از این فایل استفاده کنه یه کامپوننتی، تازه نره بگه سلام علیکم این چیه، این بگه نمیدونم بذار با هم نگاه کنیم باز کنیم خرابه این. اگه مشکل داره، اگه میخوام روش تغییری ایجاد بکنم همونجا تغییر ایجاد بکنم. مثلا برای صدا رو میشه هم دو بعدی پردازش کرد هم سه بعدی. من میگم که این صدا برای من دو بعدیه یا صدای سه بعدیه. درسته؟ همه دیگه این صدا رو دو بعدی سه بعدی یا اسم روش میذارم. میگم من اسم این فایل jafar.wave، من میخواستشو بذارم 1.mp3 اینجا. یا میخوام بگم که این صدا رو من خیلی زیاد تو بازی استفاده میکنم، اینو فشرده نکن تو حافظه. برای اینکه میدونم بعداً بازیم به لگ میخوره. اینا کار کانتنت پایپلاین. این از اون قسمت‌های یونیتی که از اون قسمت‌های یونیتی هستش که به نظر میاد که چون نیستش خیلی یونیتی راحت باش کار کردن، ولی ندونستن اینجور چیزها که شاید به نظر بورینگ بیاد باعث میشه که مثلا الان مثلا من پای میدیدم میگفتن گیم من مثلا لگ داره چیکار کنم،
لگش بگیر مثلا. خب بریم یه خورم گیمر رو بسازیم، شاید بد نباشه. ایوه. خب من یه خورده سرعتمو بیشتر کنم. خب دیگه چی داشتیم؟ خب کانتنت پایپلاین رو کجا میتونم ببینمش؟ اینجا. مگه نگفتیم اینسپکتور فضول فایل تو فضول دیگه، هر جا کلیک کنیم فضولی میکنه، درسته؟ اگه تو مموری باشه کامپوننت ها نشون میده، فایل رو هارد دیسک کامپوننت نداره، بیرون دنیای یونیتی دیگه، درسته؟ پس پراپرتی این فایل رو نشون میده. ببینیم من درست میگم دروغ میگم؟ آره مثل که درست شانسی. خب من الان روی این بک‌گراند کلیک کردم، این بک‌گراند یه فایل رو هارد منه، رو ریویل میکنم تو فایندر یا اکسپلورر، میبینم که این یه فایله، درسته؟ برمیگردم اینجا ببینم یه سری بر من ستینگ میده، یعنی مثلا این فایل رو چجوری میخوای ببینی، تایپش چیه، اصلا این دو بعدیه، این کرسر، این مثلا کوکیه، مثلا چیه، اسپرایت. یکی از کارهایی که وقتی من پروژه‌مو 2D تعریف بکنم اینه که فایل عکس که وارد یونیتی بکنم بای دیفالت اینا رو اسپرایت میشناسه، وگرنه اینا رو میذاره رو تکسچر، من بعد دستی بیام اینا رو بذارم رو اسپرایت. اگه پروژه‌تون رو ساختینم داخل پروژه میشه تو پروژکت ستینگ ادیتور این 2D 3D رو انگولک کرد، اینجاست دیفالت بیهیویر مود، برای این موقعی که خب پس من میدونم این یه دونه اسپرایت، یه دونه عکس توشه، مجموعه از عکس‌ها نیست. اینا رو هم بلد نیستم چیه، خیلی به درد ما نمیخورن احتمالاً. اینو تلپ میگیرم درگ میکنم توی هایرارکی، یعنی میخوام برام چه کاری انجام بده، به جای اینکه بیام دستی یه دونه گیم آبجکت بسازم بشه کامپوننت اسپرایت رندرر بدم، اینو بدم بگم آقا شما اینو بیاد به من نشون بده، شورتکاتش اینه که اینو پاک کنم، اینو بگیرم درگ کنم بندازم اینجا. یونیتی میگه خب منطقه دیگه، وقتی یه فایل عکس میخواد بیاد توی گیم، مینیمم کاری که میشه براش انجام بدم من براش انجام میدم، یعنی گیم آبجکت خالی میسازم، بهش کامپوننتی میدم که عکس بتونه نشون بده، اسمش اسپرایت رندرره، اینجا میبینیدش، و اون فایل رو میدم بهش. میبینید این فایل روشن میشه. خب ولی این کار خیلی به نظر آسون و باحال سری میاد، ولی باید بدونید که رفتارها یا پراپرتی پیش‌فرض این کامپوننت چیه، که مثلا حالا جلوتر میبینید که مثلا ما برای این آبجکت اون رفتارها رو لازم نداریم که این اتفاق بیفته. برای صدا و داستانا همین داستان. خب بریم جلوتر. مشکلی که الان داریم اینه که چیزی رو ما تو بازی نمیبینیم الان بازی رو رام بکنیم. این از کجا فهمیدیم؟ از اینکه هر چی که من تو گیم ویو ببینم که این گوشه علامت پکمن داره، هر چی که من اینجا ببینم وقتی که گیم رو اجرا بکنم، رو این پلی بزنم، اونو میبینم. الان بازی در حال اجراست و من یه صفحه آبی میبینم و این نمیخوام دیگه. مشکل کجاست؟ مشکل اینه که اون دوربینی که من درست کردم جلوتر از عکس منه. دوربینو من یه خورده میارم عقب‌تر، اینجوری بتونید راحت‌تر ببینید. ببینید اینا اصلا یه فاصله خیلی کمی داره. دوربینو یه خورده میبرم عقب‌تر، عکس‌ها میبینم. اینجا هم پریویو من میده که دوربین فعلی من چی رو از سین از دنیای من داره میبینه. خب حالا حرکت کردن تو این سین ویو هم مثل بازی FPS میمونه، یعنی با WASD من چپ و راست میرم، با رایت کلیک هم که سرم تا بچرخونم با شیفت هم میتونم برای این برابر. خیلی باحال و کوله. خب عکس من یه خورده کوچیکه اگه دقت کنید و یه خورده زایه است دیگه. برای اینکه اینو حلش بکنیم من میتونم اسکیل بکنم همه چی رو، یعنی بگم که 2.5 برابر تو XYZ تو بزرگ شد. تو کامپوننت Z اسکیل کردن اسپرایت هیچ معنی نمیده، فقط خانه‌ای رو بیشتر میکنه که 2 روز دیگه پروژه رو باز کردید نگید این چرا X و Y چیزیش. سوالش شما نه متاسفانه نیتیولی خود یونیتی ساپورت نمیکنه، ولی من یه استی دارم می‌نویسم این مدتیه که این کارو بتونم حل بکنم و کار اصلا راحتی نیست. ممکنه به نتیجه برسه این بتونه استفاده کنین. دو اینکه فایل PSD رو اگه بخواید توش ایمپورت بکنید لیرها رو میتونه تشخیص بده، ولی بای دیفالت رفتار خودش اینه که فلتن میکنه عکسو و یه فایل میبینه همش.
مشکل کیفیت میخوریم. آره اون یه داستان کاملا جداییه، به بحث امروز مثلا نمیرسه که برای رزولوشن مختلف چیکار میشه کرد. حالا شاید یه کارگاهی روزی بذاریم برای این کار. جان یه سوالی. آره من خیلی دوست دارم در مورد اینا صحبت بکنیم، ولی خب کارگاه خیلی عمومی و کلی و این هاست. خب من بک‌گراندمو دارم، بازی رو که این دکمه که بزنم وقتی که بازی رو ران بکنم مکسیمایز میکنم، میبینم که ایول بک‌گراندمو دارم. خب بعد از بک‌گراند چی می‌خوایم؟ احتمالاً پلیر می‌خوایم دیگه. پلیر رو میگیریم تلپ میندازیم اینجا. همون کار برای پلیر منم انجام میدم. خب من میخوام پلیرم رفتار فیزیکی داشته باشه، یعنی جاذبه اینو به سمت پایین بکشه، یعنی جسم صلب بشه، یعنی جاذبه روش تاثیر بذاره، یعنی تو دنیای فیزیک دیده بشه. همه اینا مترادف هم دیگه این جمله. خب الان من گیم ران بکنم، این بک‌گراند با این پلیرش فرقی با هم دیگه نمیکنه. درسته که نمیفهمی این پلیر اون بک‌گراونده، که حالا من اسمش رو گذاشتم پلیر، باز یونیتی متوجه نمیشم هنوز. خب چیکار بکنم؟ این جسم صلب شدن هم احتمال داره کامپوننت باشه دیگه، نه؟ اسم خارجیش ریجید بادیه. ریجید بادی دو تا تایپ داره، یکیش ریجید بادی خالیه که منظورش 3Dه، چون یونیتی ذاتاً یه انجین 3Dه، و ریجید بادی 2D که درست حد زدید. خب وقتی که من ریجید بادی 2D اضافه میکنم به یه آبجکت، این در دنیای فیزیکی دیده میشود. دنیای فیزیک مثلا دنیای ارواح میمونه. آدمایی که اینجا هستن، اونایی که روح دارن، تو اون دنیا ارواح هم دیده میشه، ولی این میز که احتمالا روح نداره تو اون دنیا دیده نمیشه. درسته؟ دید موتور فیزیک یونیتی یا موتور فیزیک هم اینجوریه. هر جسمی که بهش خواص فیزیکی بدیم تو اون دنیا دیده میشه. وگرنه اصلا برای اصلا مهم نیست که اینجا دیوار در تخت است چیه. اگه جسم صلب باشه اون میبینه، اگه جسم صلب نباشه یعنی جامد نباشه نمیبینتش. خب الان من این کامپوننت ریجید بادی 2D اضافه کردم، یعنی بهش دارم میگم که ببین این یه جسم صلبه. جسم صلب ولش بکنی میفته پایین. چون اتفاقا میفته. اگه دقت کنی این حرکت شتابدار هم، یعنی اولش کنده، یعنی درجه 2 میفته پایین. خب ما می‌خواستیم چه اتفاقی بیفته؟ ما می‌خواستیم پلیر وقتی چیزی رو نمیزنه این بیاد پایین، ولی وقتی اسپیس میزنه بپره بالا دیگه، که بتونه از این مانا رد بشه. خب اون دیگه کامپوننت نداره و بعد کد بنویسیم. خب کدشو بلد نیست. خب خسته نباشید دوستان. یه مسئله فلسفی مطرح میشه، خیلی مسئله فلسفی کوتاهی هم احتمالاً هست. اونم اینه که من کی چک بکنم اون کدی که بلد نیستم بنویسم و اسپیس رو پیدا میکنه رو؟ کیا باید یونیتی رو چک بکنه؟ هر فریم. ما میتونیم مثلا بگیم هر 1 ثانیه یه بار چک بکن؟ چرا نه؟ آره دیگه، زدن یک کلید یه آنه، یه آن که از دید ما یه آنه، ولی توی هر 1 ثانیه یه بار 60 تا از این آنا برای کامپیوتر یا 30 تا از این رد میشه. ممکنه اون لحظه‌ای که ما کلیدو میزنیم اون لحظه رو چک نکنه. پس ناگزیری این که بازار رو خیلی کوچکتر کنیم و یه کارش هم که اینه که هر فریم چک بکنیم. یعنی هر لحظه من منتظر اینم که کلید زده شد. مثلا فرض کنید من آژانس آژانس زنگ میزنم بیاد و هر یه رو یه بار برم نگاه کنم آژانس اومد نیومد، خب یه سیگاری اومد نیومد. یا این که مثلا مثل یه آدم خیلی عصبی دود هر لحظه اومد. خوبیش اینه که اون آدم احتمالاً یه خورده اذیت میشه، ولی من اولین لحظه‌ای که آژانس بیاد میپرم تو ماشین. درسته؟ ایونت بیس چیه؟ بلد نیستم اونو. بگم شما اینجا درس بدید بیشتر از من بلدید. به من یاد بدید بعد ایونت بیس تو. ایونت بیس صحبت نمی‌کنیم اینجا چون پیچیده است. چون من بلد نیستم پیچیده است. ولی از ایونت برای توش استفاده می‌کنیم. الان بهتون نشون میدم.
نه شما میتونید ایونت رجیستر بکنید و به اون ایونت هوک بندازین، وقتی که اتفاق افتاد شما رو صدا بکنه. نه اصلا اینجوری نیست. از دلیگیت و اینا استفاده میکنه. این از دلیگیت هم میشه برای این کار استفاده کرد. چی؟ نه الان یکی گفت. خب اینو ما پیه بزرگ بنویسم آخیش. نه خب نمیبینید هنرمندی منو؟ خب لامپ ریپلیسمنت میگه، یه حرف عجیبی میزنه. لامپ ریپلیس شد بس. خب 3 آدم کوچولو اون تو سریع کار رو انجام دادن. چینی بود. خب من اونجا کد بنویسم، چرا وقت تموم نمیشه؟ خب چیزه این یونیتی خراب نداره کدو، بر همین 10 دقیقه آخر رو سری گربه من دارم اونا رو با هم ببینیم، تقلب کنم چی نوشته میشه. خب پس من هر لحظه هر فریم لازم دارم که چک کنم که این کلید لعنتی زده شد یا نشد. درسته؟ خب کجا رو چک کنم؟ این کدی که میخوام بنویسم یادتون میاد اون صحبتی که اول کردم، کامپوننت ها اینا رو، کدم یه کامپوننت فرق نمیکنه. خب پس من کامپوننت اضافه میکنم، اسمشو میذارم مثلا چی؟ پلیر کنترلر. سویچ کنم اینا رو. خب پلیر کنترلر رو چون نداره حدس میزنه که احتمالا من میخوام اسکریپت درست بکنم. اگه اسمی بنویسم که میشناسه مثل ریجید بادی و اینا، میگه ریجید بادی من دارم میتونی اسکریپت به این اسمم درست کنی اگه بخوای، ولی خب ولی کار خوبی نیست. ولی بنویسم پلیر کنترلر چون همچین کامپوننتی رو نداره، فرض میکنه که یه اسکریپت. میگم آره اسکریپت. بعد میگه چه زبونیه؟ جاوا اسکریپت؟ نه سی شارپ. پیشنهاد میکنم که از سی شارپ استفاده کنیم به جای جاوا اسکریپت، نه به خاطر تعصب این داستانا که تعصب باشه خود سی شارپ داغونه انقدر بده، ولی یه سری فیچر زبان سی شارپ داره که ذاتاً جاوا اسکریپت نداره و سخت‌تر باش کار کردن و اون فیچر خیلی فیچر خوبیه. پیشنهاد میکنن یا حرف من قبول کنید یا برید دلیلش رو پیدا کنید و بعد حرف من قبول کنید. جان سومی یه زبانی اسمش بوه، بیسش پایتونه. اگه پایتون بشناسید با بو راحتید، ولی چون دیولپر بو مثلا حدود 2-3 نفرن کلا، یونیت و ضمن احترام اون 2-3 نفر، یونیتی خودش مثلا یه جوری یه پست وبلاگ داره که آره اگه کسی اینجا کامنت نذاره اینو می‌خوایم حذفش کنیم. مثلا صبح که من چک کردم کامنت نداشت، مسکت کامنتش هم سری پاک میکنن. حالا یه اتفاقی داره میفته. خلاص استفاده نکنید، سی شارپ خوبه. بله نه ببین همه اینا کامپوننتن. خب یونیتی میگه که خب این یه کامپوننت داره از جنس جاوا اسکریپت، اوکی، یه کامپوننت جنس سی شارپ داره از جنس بو داره که از اون 3 نفر براتون نوشته، براش اصلا فرقی نمیکنه. این اونقدر که به نظر مثلا خوب نیست ولی خب میتونیم مثبت فکر کنیم. خب برای اینکه بتونم کد بنویسم که وقت نمیشه امروز بهش برسیم، اگه خواستید یه روزی بنویسید رو این دابل کلیک کنید اینا میاد. خب تشکر میکنم از کافه بازار که این فرصت تموم نمیشه، این 10 دقیقه چیزه ندارم که کپی کنم، مثلا چیزی دارم نیستم. خب دو تا تابع پیش‌فرض برای من درست میکنه. کسی میدونه رفلکشن چیه تو سی شارپ اینجا؟ نه باستاب نیست. 2 نفر. اوکی. این دو تا با رفلکشن کار میکنه. خلاص 2 تا تابع برای من پیش‌فرض درست میکنه که زحمت میکشه کامنت هم میذاره. آدم روش نمیشه بخونه چون کرک و اینا کرده. کامنت یا استارت به درد نمیخوره که بتونم یه سری کارا رو اینیشیالایز بکنم جوری که نوشته. مثلا به درد میخوره که یه سری متغیر بتونم مقداری اولیه بکنم، یه سری ستینگ‌ها رو برای کامپوننت هم ست بکنم. ایونت های زیادی یونیتی داره. پیشنهاد میکنم که منوال یونیتی رو برای مونو بیهیویر بخونین و با همه این تابع ها آشنا بشین و از اون مهمتر با ترتیب اجراشون آشنا بشین. یه فایل قدیمی تو سایتشون هست به اسم execution order، یعنی ترتیب اجرا. یه سری از این توابع برای آبجکتایی که حتی فعال نیستن هم صدا زده میشن
اینا رو بدونید خیلی خوبه، به این سری از این سری باگا جلوگیری میکنه. امیدوارم. خب من برای کنترلر پلیرم اصلا پلیر من چی داره؟ آها دقیقا. یعنی اگه من از بالا صفحه یا پایین صفحه خارج بشم پلیر میمیره، درسته؟ اگه به ابستکلا یا اصلا تو این بازی به هر چیزی برخورد بکنه میمیره، چون هلس و پاور اپ نداریم دیگه، همه چی ابستکله، درسته؟ خیلی دنیا سیاهی زندگی میکنه توش، همه چی دشمن تئوری توته است. خب بریم اینا رو بنویسیم. وقت فکر کنم اومدن میگم وقت تموم شد، مثل که وقت تموم نشد. اینجا مثل که تایپ میکنن یه سری آدما. خب یه چیزی که ما لازم داریم اینه که دکمه اسپیس اول دیتکت بکنیم. خب تابع آپدیت هر لحظه که فریم گرافیکی من رندر بشه تابع آپدیت رو برای هر کامپوننت هر گیم ابجکتی که از مونو بیهیویر ارث ببره و تابع آپدیت داشته باشه صدا زده میشه. به همین دقتی که و به همین طولانی که گفتم، یعنی این همیشه تا آپدیت صدا میکنی این غلطه. دقیقاً اتفاقی میفته همینه که خدمتتون گفتم، دیگه هم نمیگم، همین یک بار بود. خب من تو آپدیت میخوام اسپیس رو چک بکنم. چجور چک کنم؟ با ایف میگم دیگه، با ایف چک میکنم. خب چیا میخوام چک کنم؟ if input get key down space. اونقدرم سخت نبود. خب یعنی چی؟ یعنی هر دفعه که کلید اسپیس زده بشه این مقدار true میشه و ما تو این کد میایم، این زیر اجرا میشه. درست شد؟ خب قطعا تو این 5 دقیقه من نمیتونم ایف و اینا رو یاد بدم، ولی شبیه انشا میمونه دیگه. میگه اگه کلید اسپیس زده شده بود چیکار کن؟ میخوام برای توضیح بدم که چیکار بکن. خب من میخوام اون کامپوننت من بره بالا، ولی چون دارم تو دنیا فیزیکی زندگی میکنم بالا رفتن خیلی خوبه که با زبان دنیای فیزیک اتفاق بیفته. میتونم این کار نکنم ولی این کار رو بکنم بهتره. ما این کار نمی‌کنیم الان چون نمیرسیم، ولی برای پروژه خودتون میگم که یه آبجکتی که جسم صلبه رو که بخواید حرکت بدین خیلی بهتره که بهش فورس وارد بکنید به جای اینکه دستتو بکنید تو حلقش ولاسیتیشو کم و زیاد بکنید. باعث میشه که احترام بذارید به شبیه سازی فیزیک و اونم احترام بذاره باگا کمتری. ببینید. خب من میخوام ریجید بادی من در لحظه سرعتی بگیره. خب پس بس میشم به کامپوننت ریجید بادی خودم. من الان کجا دارم کد می‌نویسم؟ یه لحظه یادآوری کنم. من تو گیم ابجکت پلیر تو کامپوننت پلیر کنترلرم. خب پس وقتی می‌نویسم ریجید بادی 2D منظورم اینه که برو سراغ این کامپوننت. اینو میخوام یه انگوله‌ای بکنمش. درست؟ خب میگم ریجید بادی 2D دات یه سری چیزا انگلیسی میاره برام. خب من میخوام چی ریجید بادی 2D رو انگولک بکنم؟ سرعتشو. ریجید بادی 2D فقط سرعت دنیا فیزیکیه، اصلا انیمیشن اینا اصلا توش وجود نداره، نمیبینه، فقط فیزیک میفهمه. مثل معلم فیزیک مثلا دبیرستان میگه فقط فیزیک میفهمه، سلام نه فیزیک مثلا میگه استاد ایکس مساوی تی 2 با کله بس. خب دات ولاسیتی، ولاسیتی از جنس چیه؟ جنس وکتور 2. وکتور 2 یعنی چی؟ یعنی دقیقاً یه بردار دو بعدی که طبعاً دو تا مؤلفه داره x و y. دور شدید گفتم بردار دو بعدی مؤلفه داره یا با من چرا دو تا مگه یونیتی 3D و اینا نیست؟ چرا زد معنی نداره الان؟ دقیقاً چون ریجید بادی 2Dه ولاسیتی معنی نداره. میگم خب به ولاسیتی بخوام مقدار بدم چند بدم؟ من که نمیدونم چه عددی خوبه و تست بکنم دیگه. اونقدر که یونیتی بلد نیستم که بلد بودم اینجا نمیومدم که. درسته؟ خب میتونم مثلا 4 تا عدد بذارم ولی میدونم که چند تا کامپوننت داره عددم.
چند تا کامپوننت داره عددی که میخوام بهش بدم؟ جفتشو داره. این آبجکته من اسپیسو که میذارم چی میشه؟ میره بالا. پایین و جاذبه زمانش برام میکشه. خب میره بالا. این که میره بالا کدوم کامپوننتش انگولک میشه؟ زد اصلا زد نه. این ایکس این وای دیگه. ایکسی اصلا نداریم ما که نمیخوام بولش بدیم جلو. خود بازی اتوماتیک داره میره جلو چون اونا دارن ثبت من. یه اتفاق خوبی برای یه نفر اونجا افتاد. یه عالمه آهن پشت سرم گفت. خب پس وکتور توی که بهش میدم x نداره. وایشو چند بدیم؟ یه راه اینه که مثلا بگم بالا مثبت یا منفیه؟ مثبت صفره مثبت دیگه. یا حالا اینه که من یه عدد بدم رندوم مثلا بگم 4. خب ولی فیچر خیلی خوبی یونیتی داره، اونم اینه که من میتونم مقادیر رو مثل مقادیری که اینجا میشه عدد داد عدد بدم. یعنی چی؟ یعنی به گیم دیزاینرم یا به خودم یا به هر کسی که داره گیم رو تست میکنه موقع اجرا کردن بازی اجازه بدم یه سری مقادیر رو فاین تیون بکنه، یعنی اینو مقدارش کم و زیاد بکنه اگه بخواد. خب چجوری این کارو میکنم؟ هر چی که از کدم پابلیک اکسپوز بکنم به یونیتی من اونجا نشون میده. مثلا چی؟ من اینجا یه دونه مثلا وکتور 2 میخوام، مثلا اسمش بگید چی اسم بگید؟ اسپیس. آخه ممکنه کلش روز بذاریم کنترل، مثلا اسم همین متغیرات بکنیم کنترل فورس، دسته ایکس باکس مثلا وای فورس، انجیو فورس، انجین فورس، نه جامپ آپ فورس. اسمشو میذارم جامپ آپ فورس که بعدن اگه اومدم یه روزی که خستم حال ندارم دیدم که به ایکسش دادم 2 بگم که این که من نمیخواد بپره بالا پس شاید به ایکسش 2 دادم. یعنی ارور پرون کردن، یعنی جلوی ارور داریم سعی میکنیم از اول بگیریم. یه راه دیگهش چیه؟ من اینجا اصلا وکتور 2 ندم. حالا این وکتور 2 بدم چی میشه؟ وقتی که بیام اینجا این گوشه این کامپایلش انجام بده یه فیلد برام باز میکنه به اسم همون جامپ آپ فورس. اینجا چون رزولوشنم پایینه اینجا و میتونم بهش مقدار بدم. دیگه لازم نیست اینجا مقدار بدم. این میتونه فقط یه مقدار اولیه باشه برای تستای من، بعدا به هر عددی رسیدم یا همونجا میذارم میمونه یا در نهایت میارم کپیش میکنم اینجا. خب هنوز ولی میتونم به x مقدار بدم، میتونم بنویسم 5 اینجا، درسته؟ و به اون جامپ فورس، به اون ریجید بادی ولاسیتی اگه اینو بدم پولش میده جلو دیگه. هنوز جای اشتباه کردن گذاشتیم برای مردم و برای مردم اونو جای اشتباه کردن بذارید حتما اون اشتباه رو انجام میدن. مگه من نمیخوام فقط وای انگولک بکنم؟ خب چه کاریه؟ بیا بگو یه دونه پابلیک فلوت من دارم به اسم مثلا جامپ فورس مثلا وای کامپوننت. حالا برگردم اینجا اون میره جاش یه دونه فیلد خالی میاد. من اینجا دیگه فقط میتونم یه کامپوننت انگولک کنم. اینجا هم این پایین میگم صفر و جامپ فولان. این صفر رو دیگه کسی نمیتونه عوض کنه و اون مشکل از بیس حل شد. کلا این فیچری که شما یه متغیر پابلیک این بالا تعریف کنین، مقدارش اینجا انگولک کنین و این پایین ازش استفاده کنین، خیلی پترن خوبیه برای استفاده یونیتی که فیچر خیلی خوبه یونیتی. ازش حتما استفاده کنین. اگه اهل برنامه‌نویسی ادیتور اینا هستین میتونین برین اینا رو کاستماایز بکنید، دیتا استراکچر خودتون اگه دارید میتونید اونا رو جوری که میخواید نشون بدید. از این داستانا داره. خب برگردیم سریع من تو منفی 2 دقیقه بقیش توضیح بدیم. خب من اینجا عدد بذارم این کار میکنه. مثلا بهش بگم 4، این 4 میاد تو این، بعد 4 میاد اینجا و اسپیسو که بزنم میره این بالا. ولی بد نیست برای اینکه ببینم که واقعا کی اسپیسو میفهمه یا نه یه پیام چیزی چاپ بکنم. درسته؟ اسپیس زده شد. حالا میتونه اینجوری هم نباشه ولی خب
این پیام کجا میاد؟ میاد این پایین نوشته میشه یا نه میاد توی پنجره کنسول. خب نکته مهم، من وقتی دستم رو اسپیس نگه دارم این تپ تپ نمیره بالا. این چیز خوبیه، ما اینا میخوایم. اگه من این کد اینجوری بنویسم، وقتی که میخوام اینپوتو بگیرم 3 تا راه دارم. get key down و get key up. اگه get key بنویسم نگاه کن چه اتفاقی میفته. ما اینو نمیخوایم دیگه. اگه طرف بتونه اینجوری بازی کنه خیلی راحت بازی رو بازی میکنه. get key تا زمانی که کلید پایین نگه داشته شده true برمیگردونه. get key down فقط اولین باری که کلید زده شده. حالا میتونه کلید ماوس باشه، میتونه تاچ باشه، میتونه هر جوری که میتونیم با کامپیوتر ارتباط برقرار کنیم. خب این به چه درد میخوره؟ الان من میتونم اینو موقع بازی کردن مقدارش کم و زیاد کنم. چجوری؟ میتونم بگم که خب این 4 مثلا کمه، میکنمش 8، بازی رو از پاز در میارم، بذار بازی میکنم خوبه، نه زیاده، میکنمش مثلا 3. نه راه حل سادهش واقعا اینه که بیارید بالا، ولی خب خیلی بامزه نیست. چجوری من بازی رو پاز میکنم؟ کنترل شیفت پی رو پی سی، کامند شیفت پی رو مک پاز میکنه، میتونی مقدارا رو ببینی. نکته خیلی مهم، وقتی که بازی رو ران میکنید هر بلای سر بازی بیارید، وقتی بازی رو استاپ میکنید اون تغییرات میپره و این دیزاین یونیتیه. به خاطر اینکه موقعی که بازی رو اجرا میکنید راحت مثل یه بچه همه دکمه‌ها رو بزنید، هر کاری دلتون میخواد بکنید، تست کنید، پروتوتایپ بکنید، نترسید که پروژم خراب میشه. بعد که بازی رو استاپ بکنید اینا برمیگرده. یعنی چی؟ یعنی من اگه بیام همه اینا رو پاک کنم بگم اینجوری خیلی بازیم بهتره، به نظر من بازی رو که استاپ بکنم اینا همشون برمیگرده، دوباره بازی بد میشه. اگه میخوایم واقعا خیلی بازیتون خوب بشه از اینجا باید پاک بکنید. این اشتباه خیلی پیش میاد اوایل که یونیتی کار میکنین، اگه کار بکنید، که موقع اجرا من یه مقادیر رو ست میکنم، ای ولی این جامپ خیلی خوب شد، ای بابا چند بود عددش پرید. راه حل سادهش اینه که رو کاغذ بنویسید. راه حل جدی‌تر هم داره که خب نمیرسیم، بلدم ولی نمیرسیم. خب ما الان پلیر داریم، ابستکل هم میخوایم دیگه، به چیز زمین بخوره که چالش درست بشه. خب برای اینکه ابستکل داشته باشیم من یه سری آرت ابستکل اینجا دارم. ده دقیقه؟ منفی 10 دقیقه فکر کنم. چقدر دیگه میشه؟ 25 دقیقه دیگه یا 25 دقیقه؟ اوکی. خب من این دوتا رو میخوام برای اینکه بشن موانع من تو بازی. این دوتا. خب چی کار کنم حالا؟ یه تعدادی رندوم اینا رو بزنیم. اول بهتر نیست یکیشون را بیفته و که کار کنه بعد حالا اون کاری که شما میگید بکنه. اون کار رو لازم داریم ها، ولی الان شاید زود باشه. مثلا ما الان تو آشپزخونه داریم نگاه میکنیم چیه؟ خب به تعداد من مثلا باشه چی نداریم الان اونجوریه. آها دقیقاً. الان مشکلی که این آرت خوشگل به زعم هیچکس داره اینه که تو دنیا آدماست، فقط تو دنیا کامپیوترها ابله وجود نداره. یعنی اینکه فیزیک اینو الان نمیبینه. بعد بهش یه چیزی اضافه کنیم که احتمال خیلی زیاد کامپوننت دیگه، چیزی از کامپوننت نداریم تو یونیتی، که تو دنیای فیزیک دیده بشه. کی دیده بشه؟
وقتی که پلیر برخورد کرد با اون آبجکته یه جوری ما خبردار میشیم. مثلا اسمس از بانک بیاد مثلا 10 میلیون برداشت، کی برداشته، یه اتفاقی بیفته، یه نوتیفیکیشنی بیاد، به قول شما یه ایونتی بیاد، یا به قول شما نیست ولی همون که ما گفتیم اون اتفاقی بیفته. خب برای اینکه یه ایونت در اصطلاح درستش رجیستر بشه بین دو تا آبجکت فیزیکی تو دنیای یونیتی، چند تا شرط لازمه که اینا داشته باشن. یکی از اون دو تا آبجکت حداقل باید کامپوننت ریجید بادی داشته باشه، چه 2D چه 3D. اگه میخواین برخوردهای دو بعدی رو دیتکت بکنین 2D، اگه میخواین 3D خب پس لازم نیست جفتشون داشته باشن. من اینو تو خیلی از بازی‌ها میبینم که همه آبجکت‌ها کرسر ماوس هم یه ریجید بادی داره، این کن میکنه دیگه. آره کسرش میفته پایین و 2 تا ماوس میزنن اون که افتاد، از این استفاده کن. بعد نکته دوم اینی که جفتشون حتما باید حداقل یک نوع کولایدر داشته باشن. کولایدر یعنی چی؟ کولایدر یعنی اینکه یه کامپوننتی که یه شکلی داره که الزاماً به شکل اون آرتی که داره ربطی نداره، ولی تو دنیای فیزیکی اون شکلی دیده میشه. یعنی چی؟ بیشتر من دارم چیز یاد میگیرم. یعنی چی؟ شما من یاد میدید. محدوده برخورد. خب همون شکل خودش مگه بده؟ مگه من نمیخوام همین این باشه؟ من میخوام این صخره این مثلثه باشه دیگه. مثال میتونیم بزنین دقیقاً؟ الزامان اینطور نیست. خب مثال میخوام. ترانسپرنش که نمیفهم. دقیقاً. اولا که ما کولایدر 2 نوع داریم. یه سریش پریمیتیون، یعنی اینکه یعنی اشیاء ساده هندسی مثل دایره، مثلث، مربع فلان. مثالی که این آقا زد این بود که یه آدم شکل فیزیکی ساده تکی نمیتونه کلشو پوشش بده. درسته؟ مثلا مستطیل داره، دایره داره فلان. دایره‌ش هم خیلی دایره نیست دیگه تو بعضی از ما. خب این ما رو میرسونه به نوع دوم کولایدر که بهش میگن مش کولایدر. مش کولایدر میتونه به شکل اون آبجکت تغییر بکنه. حتی پلیگون کولایدر هم هست که میتونه یه چند ضلعی باشه. نکته مهم اینه که هر چقدر این کولایدرها پیچیده‌تر میشن همونقدر هزینه‌شون برای موتور فیزیک بیشتره. یعنی هر چقدر خوشگل‌تر و باحال‌تر و دقیق‌تر میشن همونقدر بیشتر داره پدر اون بی زبون در میاد، ولی خب صداشمون نمیشنه، ولی خب لکه بزنه قشنگ صداشو همه میشنن. برای همین تا جایی که میتونین از کولایدر ساده استفاده کنین. یه سری بهینه‌سازی خاص این کارم وجود داره. اصلا نمیرسیم تو بهش اشاره بکنیم. الان بهش برخوردید نگران نباشید، برید دنبال اونا در موردش بخونید. ولی نکته مهم یا قانون اصلی اینه که تا جایی که میتونید از کولایدر استفاده نکنید. چیزی که لازم نیست فیزیکی داشته باشه یا تو دنیا فیزیک باشه اصلا نباشه بهتره. حالا که قراره باشه اگه میشه به شکل ساده هندلش کرد هندل کرد، یا 2 تا شکل ساده. اگه نمیشه حالا راه زیاد داره، ولی از پایین شروع کنیم به بالا، نه اینکه از بالا یه کولایدر پیچیده به زیادگی. خب مثل یه مقداری هم کنده بازی راه خیلی خوبی نیست. خب چیزی که من لازم دارم اینه که این 2 تا که الان 3 تا الان شد 2 تا، این 2 تا آبجکت هم میخوام با هم حرکت بکنن. درسته 2 تا آبجکتن، 2 تا اسپرایتن جدا از هم دیگن و این ماهیتشون با همه از دید من گیم دیزاینر که میخوام بازی رو بسازم. هیچ وقت یکیشون جلوتر از اون یکی نباید بیاد. اینجوری بازی دیزاین شده. لپی برد اینجوری. کاری که میتونم بکنم اینه که یه دونه کیسه خالی درست کنم با game object create mc. اسمشو بذارم مثلا
راک پیر، یعنی یه جفت مثلا تخت سنگ. بعد این دوتا رو جفتش رو سلکت کنم، درگ اند دراپ کنم روی این راک پیر. هیچ اتفاق ویژوالی نمیفته. همچنان من میتونم اینو انتخاب کنم تکون بدم، اینو انتخاب کنم، ولی یه اتفاقی افتاد. میگه یه چیز دیگه یه الان وجود داره، این دوتا بچه اونن. اگه دلت بخواد میتونی گوش این دوتا رو با هم بگیری تکونشون بدی. چجوری؟ اگه من پرنتشون انتخاب کنم اینا رو تکون بدم، جفتشون با هم تکون میخورن. درست؟ حواستون باشه که این آپشناله، اگه بخوام میتونم این کار رو بکنم. خب یه فایده دیگه هم داره. وقتی که من به اینا میخوام بگم شما حرکت کنید به سمت جلو بیاید، اگه یه لحظه دیلی بیفته یا لگ چیزی بیفته اینا از سینک بودن در بیان، با فاصله دیگه حرکت نمیکنن، همیشه با هم. چون یا این دوتا حرکت میکنن یا این دوتا حرکت نمیکنن. پس چرا مثلا این دوتا رو حرکت بدم؟ اون کیسه رو تکون میدم، اینم اتوماتیک چون بچه اونن باهاش تکون میخوره. پس یه چایلد گیم آبجکت میتونه آزادانه تکون بخوره، ولی پرنت گیم آبجکت اگه تکون بخوره چایلد هم حتما باهاش تکون میخوره. این قضیه در مورد اسکیل هم وجود داره و روتیشن. یعنی چی؟ اگه من اینجا بیام اسکیل بکنم پرنتمو، اون کیسه که چیزی نداره دیده بشه، ولی چایلداش میبینین که یه خورده به رژیم نیاز داره. خب کار بعدی که بکنم اینه که این سنگا میخوان همیشه به سمت چپ حرکت کنن. این اتفاق که افتاد بعدن کاری که این خانم گفت انجام میدیم که از اینا تپ تپ شروع میکنیم به ساختن که بازی بشه. خب برای اینکه اینا تکون بدم من چند تا راه دارم. یه راه خیلی سریعش اینه که به اینم دوباره ریجید بادی بدم. خب و رام بکنم. ببینین چی میشه رام بکنم. دقیقاً من میخوام اینا بیافتم پایین، نمیخوام دیگه. اگه من به جسم صلبم بگم تو کینماتیک هستی، یعنی اینکه در دنیای فیزیکی تو وجود داری ولی قوانین فیزیکی اتوماتیک رو اثر نمیکنن، مثل جاذبه. اگه رام بکنم هنوز تو دنیای فیزیکی این وجود داره ولی من چشام میبندم پشتم، ولی عکس گرفتم تک تکتون رو میشناسم، کیو آر کدتون رو اسکن کردم پیداتون میکنم. برید دیگه اگه میخواید برید. نمیاد سیرن زافردن. خب من میرم شما بشینید یه چیزی بخورید. آب نمیده اینجا. خب کافه بازار که خیلی آره آخه من اومدم اینجا بود بعد الان نه شاید که اصلا این استاپ کافه بازار. خب آخرین ارائه من هستش در مورد یونیتی کار نکنید، خیلی انجینه دیگه منو مجبور کردن. خب مرسی صدام در نمید. خب الان من آب بخورم شما نمیرید پایین بعد نمیشه جان. جلسه نه آخه قرشه سوالا رو وسطش بپرسید اگه یادتون باشه. اولش با خود شما این قالو گذاشتیم. دو تا راه هست. یکی اینکه ایمیل بزنید، حتما جواب میدم. حتما همین الان میشینم جواب میدم، در این حد ددیکیتدم. یه راه دیگه هم اینه که آخر سر 5 دقیقه بذاریم یا اینکه بیرون دم در یقه هم دیگه رو بگیریم. باش چشم جان دیگه. خب
حالا من میخوام این دائم به سمت چپ حرکت بکنه. چیکار بکنیم؟ کامپوننت این کار رو یونیتی داره؟ نداره، دائم حرکت کنه همچین چیزایی. آخرین باری که من چک کردم نداشت. اینم ببینم، نه اینم نداره. خب پس باید بنویسم دیگه. خب خیلی خوشحالم شدم که نه بس کرد. خب مثلا بذاریم obstacle mover به سمت چپ همش، یعنی اینکه همیشه به سمت چپ ببره اینا رو. فکر کنم اینجا یه آندرلاین لازم داره. اینم یه کوچیک بنویسید، ما که گند زدیم به این. خب الان این آبجکت موور به سمت چپ ببر همش، بیچاره اینجا رو اومد دکوریت کرد، فاصله داد، فکر کرد اینا یه کلمه. خب این چی کار میکنه؟ آبجکت موور به سمت چپ همش میاد، هنوز که کار نمیکنه، قراره یه روزی یه کاری بکنه، اونم اینه که همیشه رو ببره سمت چپ. چجوری این کار بکنیم؟ یه راهش اینه که من دائما بگم که تو x مساوی vt رو یادتون میاد از زمان کنکور دبیرستان، حرکت ثابت، شتاب نداره. یه راهش اینه که من هر لحظه بگم تو فرمول x مساوی vt این چقدر تکون میخوره، t من چقدر گذشته، به اندازه t رو تکون بدم که مستقل از فریم ریت بشه. این حرکت میکنه، کاملا هم اوکیه. ولی آره، حالا وقتی که فیزیک داره، ما تو دنیا فیزیکی زندگی میکنیم و میدونیم این همیشه داره چه حرکتی میکنه، همون اول یه مثلا مشت یا لگد یه ضربه بهش بزنیم و ازش مثلا استکاک هوا اینا رو بگیریم، این دائما حرکت میکنه دیگه. مگه ما همین رو نمیخواستیم؟ حرکت میکنه دیگه. خب کاری که میخوایم یه بار اتفاق بیفته رو کجا میشه مثلا انجام داد تو یونیتی؟ باریکلا استارت. قطعا میدونستید، اینجا یاد نگرفتید، ولی خب چی بگم؟ آیا عدد حرکت، این عدد کافه بازار نیست به خودت، اسپانسر داره، روش کلیک کنی روی این عددا مثلا نمیره رو این ارقام بخوام عدد رقم صحیح رو هنوز چیز نکنه، اپلیکیشن صحیح نداشت، پابلیک نشده هنوز. آره خب یعنی چیکار کنم مثلا؟ منفی 1 و 3. خب سمیکالون نمیخواد، درست شد الان؟ اگه یه جا برای تیک بزنیم که استکاک نداشته باشه، داره این دیگه رو، یا خیلی خوشبینی که وجود داره یا طبق دعاهای تو خیلی اتفاق. خب من دقیقاً کدی که دوستمون گفت رو نوشتم که شما هم چون احتمالاً همین کد رو می‌نویسین این ایراده رو ببینین که بعداً نگید که ارور گفت. بهترین اوورلود انگلیسی ارورش، ما خیلی چیز نیستیم با زبانت انگلیسی نیستیم. آره یه چیزایی نوشته اینجا، من قبلا خوندم منظورش اینه که at force دوتا عدد صاف نمیگیره. at force همیشه ورودیش وکتور 2 دیدین؟ وکتور 2 یعنی من نمیتونم بهش عدد صاف بهش بدم، بعد یه دونه وکتور 2 بسازم و عددامو بهش بدم. درست شد؟ ایرادش این ارور رو برای این ترجمه نکردم، جدا از این که نمیدونم چی میگفت، که در مورد این چیزا صحبت میکنه که اصلا مشکل ما الان نیست، ولی اینو لااقل بدونین. یه فیچر خوبی که یه فیچر بعدی که یونیتی داره اینه که الحمدلله فیلتره، یعنی اونا فیلتر کردن، از دست این ور در رفته اون ور سری فیلتر کردن، ولی همراه خودش داکیومنتیشنش رو نصب میکنه. اینجا میتونید تو ویندو بیاید، تو هلپ بیاید، کجا بیاید، تو اسکریپتینگ ریفرنسز و یونیتی مانوال آفلاین همه این داکیومنتیشن رو داشته باشین. سرچ مرچشناش هم کار میکنه اگه هنوز برنامه داشته باشین. بعد این خوبه. یه نکته دیگه که تو اوایل اسکریپتینگ خیلی کمکتون میکنه اینه که آخر هر تابعی که شک دارین این چه کار میکنه،
کنترل رو بگیرین، کالن رو بزنین، آیا آپوستروف میگین بهش، چی میگین بهش، اون اسکریپت، اون تابعه رو میره تو هلپ یونیتی سرچ میکنه میاره. این تو نسخه آفلاینش هم کار میکنه، ولی من انقدر انگولک میکنم یونیتی رو خراب شده برای من، ولی خوشبختانه اون با نسخه آفلاینش هم لااقل دیدم که کار میکنه. میبینی من الان روی ادفورس سرچ کردم چیز با 2D، گفتم مثلا کدوم از مثلا میتونم برام بخونم، همین مشکل وکتور 2 که الان دیدیم مثلا چرا کار نمیکرد اینجا میشه دید، میبینی که این وکتور 2 داره میگیره. معمولا مثالم داره، حالا استثنایی همین یه دونه مثال نداشت آبور ما رو، ولی مثال داره. خب این رو ران کنیم ببینیم کار میکنه. یه سوال، ما با -1 اوکییم؟ با رقم -1 اوکییم؟ از کجا میدونیم عدد رقم خوبیه؟ مثل این پتنت های چیزه، لفت کلیک اپله که نمیتونی استفاده نکنی ازش، ناخودآگاه داری تبلیغ میکنی. از کجا میدونیم نامبر خوبیه؟ آهان چجوری؟ همون کار اینجا بکنیم؟ یه کار دیگه هم میشه کرد. نه در اون حد دیگه اصلا در فلوت چی؟ خب برای موو اسپید اگه من عدد اینجا بذارم، مثلا بنویسم 4، وقتی که برمیگردم توی ادیتورم عدد پیش‌فرض رو برای من 4 میذاره، ولی خب میتونم بهش اهمیتی ندم. ولی این عدد رو من عوض بکنم، برگردم اینجا، این عدد عوض نشده. اولویت با عددیه که من توی کافه بازار، عددیه که توی ادیتور یونیتی ست میکنم، نه با عددی که اینجا گذاشتم. منطقی هم هست دیگه، طرف میگه عدد اینجا پیش‌فرض گذاشتی، بعد رفتی تو ادیتور یه عدد دیگه وارد کردی. درسته؟ باشه الان همین الان، نه خواهش میکنم. خب بریم جان. بله خب تو ابستکل هر کی میخواد بره، من چیز نکنم مثلا در واسه نکنم. پاسخ میدیم. خب وقتش کی دیگه؟ زیاده دیگه. تازه 3 برابر این بود این ارائه. من کلی جنگ و دعوا کردم کمش کردم. خب وقتی من کینماتیکش میکنم یا ابجکتی رو، همون جوری که رفتارهای پیش‌فرض فیزیکا ازش میگیرم، دیگه نمیتونم بهش بگم که حالا اینجا رفتار فیزیکی به من انجام بده. پس همون جوری که من اینجا کینماتیک رو ست کردم و گراویتی رو گرفتم ازش، همون جوری از فورسم از دست میدم. راهی که دارم اینو کامنت میکنم که داشته باشیم. چند تا راه دارم. یکی اینه که دوباره ولوسیتی ست بکنم. چی میگم؟ سیبه. موو سپید و 0. اگه میخوای جدی با یونیتی گیم بسازی، در مورد کانسپتی به اسم گاربیج و گاربیج کالکشن هم حتما بخونید. توصیه من به شما جوان است که چی تو دنیا وقتی که خودش کار میکنه درست این کار انجام میده که بی زبون دومیش باشه. خب چی میگه؟ خب ارور میده، من بلد نیستم مشکلش حل کنم و آبروم رفت. خب خسته نباشید مثلا.
اونوری رفت، به خاطر اینکه مثبت x اینوره منفیش اونوره. خب من خیلی سریع اون چیزش هم اضافه کنم. خب این حرکت میکنه، حالا ببینم من بهش برخورد میکنم اتفاق میفته؟ اتفاق نمیفته دیگه. از کجا میدونه اتفاق نمیفته؟ ازش رد شد. خب برای اینکه اینا اصلا کولایدر هنوز ندارم، من بهشون کولایدر میدم. مش کولایدر که بدم اگه نگاه بکنید به جفتش میدم. اینا یه لحظه دیسیبل کنم که ببینید شما این پایینو. نه توضیح شد فکر کنید خودتون چرا. آره نه برای اینکه اون گیری ندید. پلیگون کولایدر 2D و پلیگون کولایدر 2D. ببینید وقتی که این اتفاق میفته یه خط سبزی میاد روش، اگه من اینو دیسیبل بکنم اون خط سبز میره، نخواد نشون بده که این اون قسمت چیز ماجراست. خب حالا اینجا نگاه کنید چی شد. هواپیمامون نداره، به هواپیمامون اضافه میکنم. هواپیمامون چی بدیم؟ میشه باکس داد به این دیگه، خیلی شبیه مربع و ایناست. باکس بدیم. خب ران کنیم ببینیم چی میشه. نمیخوایم اینجوری بشه، میدونم با حال کول و فلانه، ولی برای اینکه مشکل حل بشه کولایدر من باید برخورد پیدا بکنه ولی رفتار فیزیکی از خودش نشون نده. یعنی چی؟ یعنی من این تیکه تریگر رو باید بزنم، اون موقع برخورد کردن رو میفهمم ولی اتفاق فیزیکی برام نمیافته دیگه، سیمولیشن فیزیکی انجام نمیده. فرقش اینه که الان دوستم رد بشم. خب چجوری من برخورد رو پیدا بکنم؟ خیلی سریع میگم void on collision enter 2D collider other، مثلا بنویس debug log game is over. خب شک دارم اینو درست نوشتم یا نه؟ همونجوری که بهتون گفتم سرچش میکنم. من کلیژن انتر 2D ولی من کلیژن ندارم، من الان تریگر دارم. آن تریگر انتر باید ست بکنم. مواظب باشید اگه اینجا اشتباه تایپ بکنید هیچ کس متوجه نمیشه، یونیتی ارور نمیده و موهاتون رو باید بکنید پیدا کنید مشکل داره. کد ادیتور دیگه ساختنش از اول نبوده، قبل از آدمیزاد. خب ببینم چی مونده دیگه. این پروژه و اسستاش و اینا رو احتمالاً میذارن رو سایتی جای چیزی بتونید دانلود کنید. خب برای اینکه بتونم برخورد رو پیدا کنم از این تابع استفاده میکنم. این تابع برای هر آبجکتی که توی برخوردی وجود داشته باشه اتوماتیک سر زده میشه. اینجا ما گیم رو داریم فقط ریست میکنیم اینجوری. دیدید؟ کار نکرد. باشه سوال داشتید من بیرون وای میستم و سوال شما رو جواب بدم. باشه. ایمیلمو میذارن تو سایتشون. آره منطقا میذارن. نشدم سرچ کنید. غیر من ذوالقدر آیدی میذارم. تو اون چیزتون نوشته فکر کنم. باشه بذار ایمیل کنم.
من نمیدونم. اوکی. آقا واقعا معذرت میخوام می‌کنم. ببخشید سخنرانی کاملا متوجه هستم که تعرضش نه این مال کافه بازار. مرسی. همینو بزن. هست؟ اوکی بدش توی بازار نزد. خب توی این مال چیزه ببندش تست کرده چیزه رو پخش نکردی تو